سلام به دوستان عزیز، سجاد شریفیانم. بریم شاه کلید با shouldn't we رو با هم کار بکنیم. خب اول از همه معنی shouldn't we به فارسی برای سوال پرسیدن بیشتر استفاده میشه و معنی اینکه نباید ما بریم مثال بزنیم. هیچی نگید. سکوت. Shouldn't we ask for permission first? Shouldn't we read the direction before we install the air conditioner? Shouldn't we check the weather before we go out? Shouldn't you try to save some money rather than spend it all? چرا سفتی؟ که معنی هر کدوم هم جلوش هست. بریم مکالمه با Shouldn't we? Are you ready to go to the beach? Wait, shouldn't we check the weather report before we leave? No, it's a beautiful day and the sun is out. I heard on the news last night that there was a forecast for rain. You shouldn't believe everything you hear on TV. بسیار عالی. خب اینم از شاه کلید shouldn't we که امیدوارم خوب یادش گرفته باشید. اگر میخواین شاه کلیدهای بیشتری داشته باشید، حدود 600 تا شاه کلید، چه ورژن اصلی چه ورژن رایگان، هر جایی که این ویدیو رو میبینید کلمه شاه کلید رو کامنت بکنید، دوستان ما بهتون پیام میدن. برای آموزش بیشتر سایت راست زبان .com رو از دست ندید.